سلام، من فلورم. امیدوارم که حال همه شما خوب و سلامت باشید. امروز میخوام براتون آش جو درست کنم. همطور که میبینید من اینجا نخود لوبیا، عدس، برنج و جوی آشی دارم که همه‌شو تقریبا 2 ساعت قبل از اینکه بخوام اینا رو بپزم با آب ولرم خیس کردم. خیلی خب، حالا من برنج و جوی آشی رو با هم دیگه میریزم توی قابلمه. حدود 1 ساعت طول میکشه که این بپزه و نخود لوبیا رو توی قابلمه جداگانه میریزم. 45 دقیقه میپزه و بعد عدس رو میریزم، به خاطر اینکه عدس خیلی زودتر میپزه. کلا 1 ساعت هم نخود لوبیا و عدس طول میکشه که حاضر بشه. خیلی حالا من برنج رو توی این قابلمه میریزم و بعد این جوی آشیمو. خیلی یه مقدار آب میریزم و میذارم بپزه. اگر آبش کم بود بهش آب اضافه میکنم. حالا من نخود لوبیامو میریزم توی قابلمه و میذارم حدود 45 دقیقه بپزه. حالا من این پیازمو 4 قسمت میکنم. میریزم توی قابلمه و گوشتمو همین طور میندازم تو قابلمه. خیلی خب، حالا من نمک، فلفل و زردچوبه رو بهش اضافه میکنم و یه مقداری آب میذارم برای مدت 2 ساعت بپزه. حالا گوشت من کاملا پخته شده و من اونو از همدیگه جدا میکنم و میریزمش توی آب خودش. حالا من شوید و ترخون رو خوردش میکنم. سبزیم که خورد شد حالا میریزم توی ظرف بزرگ و مرزه هم که مرزه تازه نداشتم و از مرزه خشک استفاده میکنم. حالا تمام این مواد پخته شده رو من با این سبزیم قاطی میکنم. این گوشتم بود، این نخود لوبیا و عدس و اینم برنج و جو آشی. این تنها آشیه که نعنا و سیرداغ احتیاج نداره، برای اینکه اگر نعنا و سیرداغ بهش بزنیم طعمش به کل عوض میشه. اوکی، من اینو میذارم حدود نیم ساعت دیگه میجوشه و کاملا جا میافته. خیلی خب، قبل از اینکه من اینو بذارم بپزه یه مقداری روغن زیتون بهش اضافه میکنم و 1 قاشق هم کشک. به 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 که آش ما حاضره. عجب بویی داره. به به به.
بریزیم تو این دیسمون. حالا آش ما حاضر شده. من اینو با کشک و پیازداغ تزیینش کردم. حالا من از این آش خوشمزه یه کمی میخورم تا اینکه ببینم چطور شده. خیلی خوشمزه شده، واقعا چه عطر و بویی داره. این هوا سرده و این آش خوشمزه خیلی مزه میده. امیدوارم که از برنامه امروز لذت برده باشید. خیلی متشکرم که برنامه منو نگاه کردید. به امید دیدار تا برنامه آینده.